شرط‌های قبول شدن حج. برای قبول شدن حج دو شرط است. شرط اول اخلاص، شرط دوم پیروی از پیامبر صلی الله علیه و سلم. حاجیان عزیز، کسانی که به عبادت حج میروید، همین دو شرط فراموش نکنید. شرط یکم، نیت شما باید از این عبادت خالصا لله باشد. فقط به خاطر الله میرید. الله شما فرمان داده است که حج کنید. حج برای شما فرض است، نروید گناهکار میشید. حج کسی که اگر میکند و رکنهایش به جا میبیارد، مکافاتش بهشت است، گناهاش مغفرت میشد. غیر از این مکافات زیاد دارد. فقط به خاطر الله روید. این شرط اول. شرط دوم، طبق سنت پیامبر صلی الله علیه و سلم حج کنید. یعنی این دو شرط قبول عمل، نه فقط در حج، این در همه عمل ها، در صدقه هم، در نماز هم، در زکات هم، در تمام نوع عمل ها دو شرط دارد. اگر خواهید که عملتون قبول شد، این دو شرط اجرا کنید. یکمش خالصا لله باشد، دومش طبق سنت پیامبر صلی الله علیه و سلم باشد. پیامبر صلی الله علیه و سلم چگونه حج کردند؟ باید هم خیلی حج کنید. برای من شما همین خیلی جواب دهید که پیغمبر چی کار کردند، همونا برای من گویید. یا سوال تید که برای خودتون پیغمبر صلی الله علیه و سلم کی مینا رفتند، کی مزدلفه رفتند، کی عرفات رفتند، در عرفات چی کار کردند؟ به فتوا دهنده ها، به سخنی راهبلدها، این چیزا یک طرف ماند و سوال دهید که خب شما من این خیلی گفته ایستاده، لیکن پیغمبر چی کار کردند؟ گویید اگر میاد که خوازه عالما گفتگیان که آن نمایل عالما گفتیان، لیکن پیغمبر چی کار کردند؟ بنابراین شما باید دانید که جناب رسول الله صلی الله علیه و سلم چگونه حج کردند. صفت حج پیامبر صلی الله علیه و سلم در کتاب‌ها هست و ما به قدر امکان ان شاء الله بیان میکنیم. الله تعالی در سوره زمر آیه 11 میگه که قل انی امرت ان اعبد الله مخلصا له الدین. ای پیامبر بگو به مردم که من امر شدم از جانب الله تعالی که الله تعالی را عبادت کنم، خالص دین را، عملهای دین را خالص برای الله تعالی کنم. خالص یعنی 100% برای الله تعالی. 99% برای الله و 1% برای خلق الله نه. باید عبادت 100% برای الله تعالی باشد. این امر الله هست، امری به اخلاص. این حق الله تعالی هست، اخلاص. برادرای عزیز، بنابراین از حاضر مجاهده کنید، یعنی با نفستان مبارزه برید. نفستان، شیطان میگه که یک رفته بیا حاجی بابا شوی، به پیشین آمد کلمه حاجی اضافه میشه. درست نیست این کارا. خودتون هیچگاه حاجی فلان چی نگویید. این لقبی با این لین جای فخر نیست، بلکه آدم ها عبادت ها رو میکردن میترسیدن که قبول شد یا نه. آدم عبادتش پشت عبادتش آبروی و فخر و نسب نمیگیرد، فخر هم نمی کند، بلکه میترسد که الله قبول کرده باشد یا نکرده باشد. خب ببینید الله تعالی با پیغمبر صلی الله علیه و سلم چگونه خطاب کرده است. خطابی سخت. در سوره زمر آیه 65 الله تعالی میگه که قل اوحی ولقد اوحی الیک ولقد اوحی الیک. ای پیغمبر صلی الله علیه و سلم به تو وحی داده شد، در حقیقت به تو وحی داده شد. ولقد اوحی الیک و الی الذین من قبلک لئن اشرکت لیحبطن عملک ولتکونن من الخاسرین. ای پیغمبر به تو وحی داده شد و الی الذین من قبلک، و اون پیغمبرایی که از تو پیشتر پیغمبر کرده فرستاده شده بودند به اونها هم وحی داده شد. خبری الله تعالی آورده شد که لئن اشرکت لیحبطن عملک. اگر به الله تعالی کسی یا چیزی رو شریک آوردی، البته عملات حبطه میشد. حبطه یعنی بیهوده، بیکار میشد، صفر میشد. عملی صالحی کردگی 90% به خاطر الله کردی، 10%ش به خاطر مردم. همون 90% عملی کردگی حبطه میشه، صفر میشه. لئن اشرکت لیحبطن عملک ولا تکونن من الخاسرین، و از جمله ضرر دیدگان میشی. این گپ ببینید الله تعالی برای پیغمبرها گفته است. یعنی پیغمبرها عملهاشون خالصا لله میکردند و لیکن الله تعالی با آنها یادآوری کرده است که ای پیغمبر، ما به تو و به پیغمبرایی که تو پیش
پیغمبر بودن ما وحی دادیم که اگر شریک آوردی به الله تعالی کسی یا چیزی رو شریک قرار دادی عملهات بیهوده میشه. هر یک عملی که برای غیر الله ایجاد شده و یزمعل نیست و نابود میشه، از اون عمل فایده نیست. بنابراین برادرها عملهایتان رو خالص برای الله تعالی اجرا کنید. خب حدیث ابو امامه باهلی رضی الله عنه میگن که جاء رجل الى النبي صلى الله عليه وسلم فقال ارايت رجلا غزا يلتمس الاجر والذكر ما له یا رسول الله صلی الله علیه وسلم من خبر دهید که یک مرد جنگ میکند. پیامبر صلی الله علیه وسلم در چندین جنگ ها اشتراک کردند، جنگ ها نبرد هایی که بین مسلمان ها و غیر مسلمان ها میشد و این جنگ بسیار ریسکی کلان است، احتمال یعنی این از همه مبارزه سخت و عملی وزنین، یعنی این عمل کسی اجرا کرده میتواند که ایمانش به درجه رسیده است که حتی به خاطر الله تعالی جانش دادن بهم راضی هست. سوال دادیم مردک، میگوید که یا رسول الله مردک جنگ میرد به خاطر یلتمس الاجر، ثواب هم میخواهد و ذکر هم میخواهد، یعنی آبروی هم میخواهد که نامش به فلانچی هم جنگ برفته است، اهل شهر گپ زنن که فلانچی کجا، فلانی کجاست، یه فلانی جنگ رفت، یعنی شجاع ناترس. خاصتا زنها ثنا میگن به آن آدمی که ناترس است، جنگ بمیرد و این چونین وقت کشته شودم رفتو نامش میماند و ذکر به معنای برای نامش بلند میشد. یک مرد در راه الله تعالی جنگ میکند، مرادش از این جنگ ثواب است و ذکر است، یعنی آبرو. ما له، برای این آدم چی هست؟ همین نیتی کردگیش چه میگیرد یا رسول الله؟ فقال رسول الله صلی الله علیه وسلم لا شیء له، هیچ چیزی نیست برای او، ثواب نیست، صفر، نه ثواب است نه کباب. میمورد خیلی اگر از جنگ برگشته آمد خیلی میگیرد، بله غنیمه میگیرد، حق میگیرد، ولیکن از نگاه دینی یگان چیز نیست، ثواب نیست، اجر نیست، مرتبه نیست. فاعادها 3 مرات، 3 مراتبه تکرار کرد. یقول له رسول الله صلی الله علیه وسلم لا شیء له، پیامبر صلی الله علیه وسلم برای وی در 3 مراتبه میگه هیچ چیزی نیست براش، یگان ثواب نیست. ثم قال، سپس گفتند که ان الله لا يقبل من العمل الا ما كان له خالصا وابتغي به وجهه. الله تعالی از عملها فقط همون عملهای رو قبول میکنه خالص برای الله. خالص یعنی او شیری خالص کت از الله تعالی در قرآن. اگر در شریعت سیاهی افتاد به شیری خالص نه الکه، سفید نه یا سیاهی دارد. شیری خالص همون شیری که سفید یگون چی آمیخته نشده است، نه آب نه غیری وی. لبنان خالصا، شیری خالص کت است. یعنی عبادت خالص باید برای الله تعالی باشد، برای رازگی یگان خلق الله تعالی نباشد. وابتغی به وجه، رازگی الله تعالی اراده کرده شود. مقصد از اجرای این عمل رازگی الله تعالی را دریافت کردن باشد. روایتی نسائی، شیخ ناصرالدین هم گفتن که حسن و صحیح، حدیثی صحیح است، حسن است. واقعا در حدیث مسلم الله تعالی مثال آورده فهمانیده است. پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتن که الله تعالی گفت که انا اغنی الشرکاء عن الشرک، من بی حاجت ترین شریک ها. یعنی اگر دو آدم شریکی یک تجارت کند، هر دوشم چشمهاش گرسنه که فایده بسیارتر به دست بیارد. هر دوشم میخواهد که 60%، 70% یا 80% اینش گیرد و شریکش کمتر گیرد. الله تعالی میگه که انا اغنی الشرکاء عن الشرک، من بی حاجت ترین شریک ها از شریکی. چی معنا دارد؟ من عمل عملا اشرک فیه معی غیری ترکته و شرکه. کسی عمل رو اجرا کند و به خاطری من کند و لیکن یگان کسی دیگه هم با شریک بیارد به من، ترکته و شرکه، من از خودشم بیزار هستم، از شرکشم،
همون شریکشم. این روایتی مسلم است. یعنی در بعض روایت ها من روایتی زیرین از حدیثی دارقطنی و بیهقی هر دوشون هم در کتابای سنناشون آوردن. این حدیث کمتر روشن‌تر میکند. پیامبر صلی الله علیه وسلم گفتن که الله تعالی در حدیث قدسی گفت انا خیر شریک فمن اشرک معی شریکا فهو لی شریکی. من بهترین شریک. اگر شریک های دنیوی 60% 70% خواهند و به شریکشون کمترش دادن خواهند، اما من این خیل نیست. من بهترین شریک. کسی که عبادت کند و به من یکم کسی دیگه شریک بیاره فهو لی شریک. من همیشه شریکم میدیم. به جای اینکه همیشه گیرد، همیشه به شریکش میداده است الله تعالی. من بهترین شریک، کسی که اگر عمل کند به خاطر من لیکن به من با یگان کسی دیگه شریک بیارد، من همیشه به شریکم میدیم. یعنی مثل دیگر شریکانی که حرکت کرده زده گیرم، بلکه من همیشه به شریکم. الله بی حاجت است. بعد پیامبر صلی الله علیه و سلم میگه یا ایها الناس، ای مردم، اخلصوا عملهاتون خالصا لله کنید. اخلصوا اعمالکم لله تعالی، عملهای خود را خالص برای الله تعالی کنید. فان الله لا يقبل الا ما اخلص له، چون که الله تعالی قبول نمیکنه مگر اون عبادتی که خالص برای الله تعالی کرده شده. عبادت اگر خالص برای الله تعالی نباشد و قبول نمیکنه الله تعالی. بعد مثال آوردن ولا تقولوا هذا لله وللرحیم فانها للرحیم. نگویید که این به خاطر الله و به خاطر خویشاوندی، یعنی نگویید که این عمل به خاطر الله و به خاطر خویشاوندی، نگویید که فانها للرحیم برای خویشاوندی است. چون که خویشای اگر شریک بیارید الله تعالی میشه به خویشاتون میتید. ولیس لله منها شیء، الله تعالی چیزی نیست. ولا تقولوا هذا لله ولوجوهکم، نگویید که این به خاطر الله و به خاطر شما. یعنی عمل نگویید که این به خاطر الله هست و به خاطر شما هم. روی خاطر شما کردم. اولش خاطر الله، دومش خاطر شما کردم بود. اگر نگویید آن خیر فإنها لوجوهکم، این برای روی های اونها الکه. ولیس لله تعالی منها شیء، به الله تعالی چیزی نیست. خب این حدیث هم تحذیر میکنند و میفهماند که الله تعالی بهترین شریک است. کسی عملی را اجرا کند و به الله تعالی کسی را شریک بیاره، الله تعالی همیشه به شریکش میدهد. یعنی که یک آدم حج برفت با مقصدی آبرو گرفتن، با مقصدی آدم ها و را حاجی گویند، با همین خیل مقصدا رفتگی باشد، لیکن یک 70-80% به خاطر الله، 30% به خاطر مردم، مثلا الله تعالی همیشه به شریکاش میتید. یعنی الله تعالی عمل قبول نمیکنه. بنابراین این مسئله قلبی هست. این قلب کدی مبارزه میبرید. خب حدیث دیگر در مسند بزار است. حضرت ابو هریره از پیامبر صلی الله علیه و سلم روایت کردن. این حدیث قدسی است. الله تعالی میگه انا اغنى الشرکاء یعنی شرک، من به حاجت ترین شرکا از شرک هستم. من عمل لی عملا اشرک معی فیه غیری فهو لی شریکی. کسی که عمل کنه و به من دیگه کسی شریک بیاره و برای شریکم است. یعنی همه حدیثای به هم دیگر متقارب المعنا هست، ولی لحظه هاش میبریم تا اینکه مردم آگاه شوند. و واقعا شریک ها در دنیا خیلی که در بالا گفتیم کوشش میکنن شریک های همدیگه فریب دهند. در این باره الله تعالی در سوره صاد هم گفته است، آیه 24 و این کثیرا من الخلطاء لیبغی بعضهم علی بعض. و البته بسیاری از شریک ها بعضیشون به بعضیشون ظلم میکنن. شریک به شریکش ظلم. شریکی تجارت دارن یا شریکی کار دارن، زمین گرفتن، شریکی یک تا رو مهنت کردن، دهقانی کردن، باید حاصلاشو فروشن، باید شریکی برابری تقسیم کنن. لیکن بسیاری از شریک ها، نه همه، بسیارش بغی میکنن، یعنی به شریکی همدیگر ظلم میکنن. الا الذين امنوا وعملوا الصالحات، غیر اونایی که ایمان آوردن به الله تعالی و روز قیامت و عملهای صالح میکنن، به شریک خیانت نمیکنن. و قلیل ما هم، بسیار کم هستن اینا. یعنی شریکی پرهیزگار، شریکی که حق کس را نمیخورد کم است. خب یک حدیث دیگر از آیه شریکی، حدیث برای شما گوش راست میکنیم. حضرت ابو هریره از پیامبر صلی الله علیه و سلم روایت میکنن و این حدیث قدسی است. ان الله یقول، الله تعالی میگه که انا ثالث شریکین، من سیومین شریک ها هستم.
ما لم یخون احدهما صاحبه، به شرطی که اگر همون دو شریک به یکدیگرش خیانت نکنند. فاذا خانه خرجت من بینهم، اگر خیانت شد من از بین میبرم. این حدیث اگر صحیح باشد دلالت به فضل شریکی میکنه. مثلا شریکی یک امارت برداشتید، 100 تا کوارتیر میشد، 50 تاش برای شریکتون، 50 تاش برای شما. شریکی کار کردید. یا زمین و محصولات و صرف و خراجات است از شما، از یک شریکتون مهنت و زحمت یک ساله بر زمین کشت و کار میکنه، مهنت میکنه، حاصل به دو تقسیم میکنه. اگر کدام آدمی که شریکی کار کند، حدیث میگوید که الله تعالی در این حدیث میگوید که من، حدیث قدسی است. حدیث قدسی یعنی الله تعالی گپ میزنه، پیامبر صلی الله علیه و آله از الله تعالی روایت میگه، قرآن نیست. سخن الله تعالی است لیکن قرآن نیست. انا ثالث شریک، من سیومین دو شریک ها میگوید. دو کس شریکی کار کند، منم قش، منم هستم. ما لم یخون احدهما صاحبه، مادامی که یکی آنها صاحبش خیانت نکنه. اگر خیانت شد من از بین آنها میبرم. چی فایده دارد الله تعالی اگر شریک شود؟ خب اگر همین حدیث صحیح باشد، این حدیث ابو داود روایت کردن، حاکم روایت کردن در مستدرک بر صحیحین و گفتن که هذا حدیث صحیح اسنادی ولم یخرجه. این حدیث صحیح است لیکن بخاری و مسلم روایت نکردن گفتن. یعنی باید روایت میکردند و نکردند گفتن. قال ذهبی صحیح، امام ذهبی صحیح گفتن در کتاب تلخیص. خب این سه نفر، ببین ابو داود صاحب سنن حدیث روایت کرد از، غالبا حرکت میکند ابو داود که حدیث ضعیف نبیارد. حاکم در مستدرک آورده است، اگرچه متساهل است، الله تعالی رحمت کند. لیکن امام ذهبی امام اهل حدیث است، حدیث صحیح گفتن در کتاب تلخیص. ابن الملقین الله تعالی رحمت کنه که سال 804 گذشته است، میگن که هذا الحديث جيد الاسناد، این حدیثی خوب است، خراش حدیث، در کتاب البدر المنیر. اینا آدمایی که حدیث صحیح گفتگی ها. لیکن دارقطنی 385 از دنیا گذشته، این کس علی ابن عمر شافعی بغدادی، دارقطنی، این کس حدیث علت دارد گفتن، این حدیث بیماری دارد گفتن. ابن عبدالهادی رحمت الله علیه 744 گذشتن، این کس 39 ساله شده از دنیا گذشتن. بسیار عالمی کلام بودن، لیکن سبحان الله این کس هم نقل کرده وقت قیل انه منکرون، گفته شده است که همین حدیث منکر گفته شده است. یعنی حتی قائلش هم نگفتن، خودشون هم نگفتن، هم تو نقل کرده در کتاب محرر فی الحدیث. و البانی هم ضعیف کرد در کتاب ارواء الغلیل. یعنی سه کس ضعیف گفته است، سه کس صحیح گفته است. به هر حال آدمایی که صحیح گفتن متقدم تر و با قوت تر هستند. بنابراین بعضی استادان من هم حدیث رو صحیح میگفتن. این حدیث صحیح باشد معناش این است که آدم خودش کار کند خوب است از نگاهی تجارت، یا شریکی کار کند خوب است. شریکی کار کند خوب است. برای چی؟ برای اینکه شریکی کار کند الله تعالی سیومین اینا میشه. سیومین اینا که شدن، الله تعالی هم که شریک شد، این تجارت برکه میاد. از مثال دو کس اگر تجارت کنید و یک آدمی پولداری کلان، میلیونر یا میلیاردر گفت که منم شریک گفت، اگر آدم آرزو میکنه در خوابش میبیند شریک شدن با فلانیه، یعنی یک بیزنسمنی با قوت پولداری کلان شریک شود، این فایده شما شرکت شما علاقه از همین خیلی آدم ها عبارت است. امروز یک آدم خواندم سخنشه کجا شد و خلاصه اگر خطا نکنم خیلی نمیگم، مسئله های دنیوی است. خب الله تعالی میگه که من شریکی سیومین شریک هستم بین دو شریک ها، یعنی دو کس اگر شریکی کار کنند منم همراه هستم، به شرطی که خیانت نشود. خیانت شد من میبرم. یعنی اگر خیانت نکرده دو کس شریکی کند، این حدیث دلالت می‌دهد که برکت داده میشه در همین تجارتشون. از نگاه علم اقتصادم اگر آدم شریکی کار کند خوب است. از کدام جهت؟ شریکش مثلا بعضی خصوصیت ها دارد، بعضی
پیلوسایی دارد که این شریک ندارد. این شریک بعضی خصوصیتایی دارد که این شریک ندارد. هر دوش یکدیگه شکتی مکمل میشد و تجارت پیش میرد به شرطی که خیانت نشود. یعنی از تنهایی شریکی بهتر است اگر شریکان خدا ترس باشند. خیلی که الله تعالی که و قلیل و معهم، خیلی شریکا کم هستند. خب شرط یکم در عبادت این است که به الله تعالی کسی را شریک نبیارد. در عبادت ها باید خالص برای الله تعالی کنید. حج هم از جمله. و دومین شرطش طبق سنت پیامبر صلی الله علیه و سلم عمل کنید. الله تعالی میگه که و ما آتاکم الرسول فخذوه و ما نهاکم عنه فانتهوا. هر فرمانی که پیامبر صلی الله علیه و سلم داد و شما اجرا کنید و هر منعی که کرد شما از وی خودداری کنید. و اتقوا الله ان الله شدید العقاب. از الله تعالی ترسید. الله تعالی صاحب عذاب شدید هست، سخت است. سوره حشر آیه 7. خب و پیامبر صلی الله علیه و سلم هم در صحیح مسلم آمده است که لتأخذوا مناسککم. حدیثی جابر است. حضرت جابر میگن که رأیت النبی صلی الله علیه و سلم یرمی علی راحلته یوم النحر. دیدم که رسول الله صلی الله علیه و سلم روز عید قربان از بالای شتر سنگ میپرتافتند و گفتند که من این کار کرده استیم لتأخذوا مناسککم، تا اینکه شما علم حج را از من آموزید. یعنی بینید که من چه خیلی حج کردم تا اینکه شما هم مثل من حج کنید. برای همین من فرآمده از زمین نزدم و از بالای شتر حج کرده ایستادم که به همه معلوم شود. فإني لا أدري لعلي لا أحج بعد حجتي هذه. چون که من نمیدونم شاید که من دیگه بعد این حج نکنم. یعنی شاید این آخرین حج من باشد. بنابراین حج خوب آموزید. بنابراین من در بالای شتر ایستاده کردم گفتم. یعنی ما باید حج ما مثل حج پیامبر صلی الله علیه و سلم باشد. خب در اینجا یه عباره گذشت. میخوام خاطر رسان کنم برادرها و خواهران حاجی ها را و دیگرها را که یرمی علی راحله پیامبر صلی الله علیه و سلم از بالای شترشون سنگ میپرتافتند. عبادتی سنگ پرتایی هست، نه عبادتی شیطان زنی. ترمی شیطان زنی در شریعت نیست. این گپ نادرست و شیطان زنی نیست، سنگ پرتایی هست. بنابراین بعضی آدما از نگاهی از سبب جهلشون نادانشان با پای افضال با سنگای کلان یا از دور دویده آمده میزنه و با کسی به نوار گرفته در شبکه ها پهن میکنند و دشمنای اسلام و غنیمت دانسته مسلمانای پس میزنن و تحقیر میکنند. شما شریعت آموزید. شریعتی تازه عیب ندارد. شریعتی تازه همش مقصدهای عالی دارد. خرافات نیست شریعت. بنابراین سنگ پرتایی سنگای مثلی نخود بسم الله الله اکبر بسم الله الله اکبر گفته میپرتایید. برای چی؟ برای اینکه پیامبر صلی الله علیه و سلم کردن ما هم میکنیم. به همین خاطر بعضی عملها علتش برای ما غیر معقول المعنا، معناش نامعلوم است. یعنی کلمه اسلام و مسلمانی تسلیم شدن به امر شریعت است. خب ببینید حضرت عمر را عن عمر انه جاء الى الحجر الاسود فقبله. حضرت عمر به نزد حجر الاسود آمده، بس نزد سنگ سیاهی که اصلا اون از جنت آمده بود. به نزدش آمدن گفتن که انی اعلم انک حجر. ای سنگ من میدونم که تو سنگ هستی. لا تضر ولا تنفع. تو نه ضرر رسانیده میتونی نه فایده میبیاری به من. ولولا انی رأیت النبی صلی الله علیه و سلم یقبلک ما قبلتک. من اگر نمیدیدم که پیامبر صلی الله علیه و سلم تو رو بوسه میکرده من تو رو بوسه نمیکردم. یعنی من تو رو به یک خاطر بوسه میکنم، به خاطر اینکه پیامبر صلی الله علیه و سلم رو دیدم که تو رو بوسه کرده. تمام. دیگر جاهای کعبه رو بوسه کردن مشروع نیست. فقط حجر الاسود بوسه کردن مشروع است. یعنی از نگاه شریعت اجازت است و ثواب است. اینم به شرطی که اگر کسی رو اذیت ندهید. اذیت دادن آدم ها حرام است. بوسه کردن آن سنگ سنت است. سنت یعنی فرض نه. اگر حجر الاسود بوسه کردید ثواب است. بوسه نکردید
گناه نیست، لیکن رفته مردم اذیت دادن گناه است. خاصتا زنها نرویتون اونجا عورتاتون کشاده میشد، مردها زیر میکند، حتی مردها هم 5 ساعت 6 ساعت اونجا آواره میشن، نمیتونن بوسه کرده، مگر هم کسی رو باید تیله کنی، کسی رو باید اذیت دهی. ببینید حضرت عمر سنگ بوسه کردن، گفتن که ای سنگ، من میدونم که تو سنگ هستی، نه فایده میبیاری نه ضرر، فقط که پیامبر صلی الله علیه و سلم دیدم که تو رو بوسه کردن، ما که امت هستیم پیرو هستیم، همچون پیروی به پیامبر صلی الله علیه و سلم من تو رو بوسه میکنم، نه به خاطر اینکه تو تبرکی هستی. و دیگر سنگا همش سنگای کارکرد شده، سنگای مرمر و سنگایی که در دیگر جا هست. دینی ما دینی سنگ پرستی نیست، یگان سنگ ما مقدس حساب نمیکنیم. ولی حجرالاسود از جنت آمدگی است، اونم همون چند پاره هاش موندگی است. اون یا وقتی دزده رفتن مصری ها، اینو یک قسمتش یافته آمدن، شکستگی هاش در همون داخل چسباندگی هست، سنگی کامل نیست. و وقتی که رفتن مشکل است، مشقت است، شما از دور بسم الله الله اکبر گویید، همین کفایه است. خیلی آدم سلامت کردن دشوار است، از دور سلام میکنید با اشاره سلام علیکم رحمت الله یا که السلام علیکم، همین خیلی بسم الله الله اکبر میگویید. از رو بروش رفته دستتون رسانیدن یا بوسه کردن شرط نه و حتمی نه این کار، چون که میرید گناهکار میشه یا اون کسی اذیت میده. اذیت دادن مسلمانو تاکید میکنیم که حرام است. خب و این چنین در حدیث جابر وقتی که پیامبر صلی الله علیه و سلم از عرفات به مزدلفه می رفتند، آرامانه راه گشتند و گفتند که مردم هم امرهم بالسکینه، مردم هم گفتند که آرام راه گردید، تیله تیله نکنید، تیز شتاب نکنید. فقط وقتی که به وادی محصر آمدن کمتر تیزتر حرکت کردند. وادی محصر وادی که ابرهه و پیروانش با فیلها آمدن برای ویران کردن کعبه، الله تعالی در همون موقع در همون منزل آنها را عذاب داد. در جایی که الله تعالی قوم‌های پیشینه را عذاب داده است، اونجاها جای راحت نیست، از اونجاها باید تیزتر گذریم. ببینید کمتر تیزتر حرکت کردن و امر کردن مردم که سنگ‌ها را مانند سنگ از نخود کلانتر و از لوبیا میده تر، همین خیلی سنگ چاوکتی سنگ پرتاب شد. اونجا حوض هست و داخل همون حوض سنگ میپرتایید. نامش خیلی گفتیم سنگ پرتایی، شیطان زنی نه، این ترمین نیست در قرآن و سنت، خیلی گپ نیست. بارها تاکید میکنیم کلمه شیطان زنی در شریعت نیست. اونجا شیطان نیست، خانه شیطان هم نیست، این عبادت است. درست است که حضرت ابراهیم در وقتش شیطان آمده وسوسه کرد، به سوی شیطانی حقیقی سنگ پرتافته بودن، لیکن اون ما امروز در جایی که پیامبر صلی الله علیه و سلم سنگ پرتافتن، حالا این حکمتی سنگ پرتافتن هم حضرت عایشه بیان کردگی هستند رضی الله عنها و ارضاها، اونجا بیان میکنیم ان شاء الله. ما باید در حج ما به خاطر الله تعالی باشد، شرط های قبول حج دویمش طبق سنت پیامبر صلی الله علیه و سلم باشد. سپس پیامبر صلی الله علیه و سلم میگه خذوا عنی مناسککم، عبادت حج را از من آموزید، لعلی لا اراکم بعد عامی هذا، شاید که بعد این سال من دیگر شما رو نبینم. یعنی این علاکه معجزه پیامبری بود که وقتی بازگشتشان علاکه نزدیک شده بود، علاکه 63 ساله شده بودن و بعد همین واقعا به 3 ماهش از دنیا گذشتن. بنابراین گفتن که عبادت حج را از من آموزید، چون که احتمال است که من دیگر شما رو بعد این سال نبینم. گفتن سنن بیهقی. این بود دو شرطی قبول حج. برادرایی که حج میرید و برادرایی که عموما هر کسی که یک عملی صالح میکنید، این دو شرط در نه فقط عبادت حج و عمره، در تمام عبادت ها برای قبول شدن همین عبادت دو شرط است: اخلاص و پیروی از پیامبر صلی الله علیه و آله. عملتان خالصا باید برای الله باشد و طبق سنت باشد. اگر خالصا لله باشد و طبق سنت نباشد قبول نمیشد، طبق سنت باشد و خالصا لله نباشد با قبول نمیشد. بنابراین کوشش کنید.